من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد از اینکه الله عز وجل در ارتباط با خلقت و پیدایش انسان و واقعی آدم علیه السلام بیان فرمودند، اکنون روی سخن و توجه سخن برمیگردد به طرف یهود، بنی اسرائیل که گروهی بود و جماعتی بود که در مدینه طیبه زیاد بودند و یکی از گروه‌های به اصطلاح باسواد، تحصیل کرده، اهل کتاب، کسانی که مردم رویشون حساب می‌کردند، حتی مشرکین مکه به موسی علیه السلام احترام می‌گذاشتند و علمای اهل کتاب را و علمای بنی اسرائیل را هم احترام می‌گذاشتند. لذا بنو اسرائیل ایمانشان یا انکارشان تأثیر داشت، چون که اینها افراد باسواد بودند و قیل و قالهای زیادی بین اینها و بین مسلمانان بود. از اینجا از یا بنی اسرائیل که رکوع 4 هست تا رکوع 15 این سوره که حدوداً 11 تا رکوع اختصاص یافته با سخن با بنی اسرائیل، به سخن با بنی اسرائیل. و الله عزوجل 5 طریق اصلاح برای بنی اسرائیل در این آیات در نظر گرفتند. 1. یادآوری نعمتهای الهی بر آبا و اجداد بنی اسرائیل. خداوند یادآوری می‌فرماید نعمتهایی که بر شما پدرانتان، آبا و اجدادتون کردیم. 2. یادآوری خباست‌ها و خیانت‌های آبا و اجداد.
خداوند بر اونها نعمت میکرد، اونها چی کردند؟ خیانت، خباثت، کارشکنی. 3 بنی اسرائیلی که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و در زمان نزول قرآن حضور داشتند، الله تعالی بداعمالی این بنی اسرائیل موجود را هم یادآوری می فرماید. 4 ذکر قتل انبیاء توسط آبا و اجداد بنی اسرائیل. خداوند در طول تاریخ بر شما احسان کرد، منت گذاشت، ولی شما در طول تاریخ خیانت کردید. ذکر قتل انبیاء توسط آبا و اجداد بنی اسرائیل. و 5 ذکر تکذیب بنی اسرائیل موجود، تکذیب نبوت رسول الله. تکذیب چی؟ بعثت و نبوت رسول الله صلی الله علیه وسلم. در حالی که قبل از تشریف آوری پیغمبر شما بنی اسرائیل موجود همدیگر را بشارت میدادید، همدیگر را مژده میدادید که نبی موعود مبعوث میشه، میاد. اما الان که اون نبی آمد شما چیکار کردید؟ شما تکذیب کردید. لذا الله عزوجل برای طریق اصلاح این 5 مورد را یادآوری میکند. 5 مورد خلاصه: یادآوری نعمتهای خدا بر آبا و اجداد بنی اسرائیل، 2 یادآوری خباثتها و خیانتهای آبا و اجداد، 3 ذکر بداعمالی بنی اسرائیل موجود در زمان نزول قرآن، 4 ذکر قتل انبیاء توسط آبا و اجداد، و 5 ذکر تکذیب بنی اسرائیل موجود نبوت رسول الله صلی الله علیه وسلم را، در حالی که قبلا هم دیگر را مژده می‌دادم. لذا الله عزوجل در این صفحات که این ناشاکری ها و ناسپاس ها و خیانت ها و تکذیب ها را یادآوری می‌فرماید، یک برنامه اصلاحی که شامل 8 امر و 4 نهی هست در جهت اصلاح بنی اسرائیل تقدیم می‌فرماید. یک برنامه اصلاحی که شامل چی هست؟ بله، 8 امر الهی و 4 نهی هست. اینها را خداوند یادآوری می‌فرماید. شما عنایت بفرمایید اون امرهایی که خدا دستور میده. الله می‌فرماید یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. این امر اول. اذکروا، ای بنی اسرائیل یاد کنید نعمت من را، التي انعمت علیکم، همان نعمتی که من بر شما احسان کردم، بر شما انعام کردم. این چیه؟ نعمت اول و امر اول. و اوفوا بعهدی اوف بعهدکم، امر دوم. شما وفا بکنید بعهدی، به عهد من هم وفا میکنم به عهد شما. به عهد من چیه؟ در این هر دو عهد مضاف شده به سوی چی؟ به سوی مفعول. اوفو بعهدکم ایای، شما وفا بکنید با عهدی که با من بستید. بعهدکم ایای، با عهدی که با من بستید. اوف بعهدکم یعنی اوف بعهدی ایاکم، با عهدی که من خدا با شما داشتم. من خدا و عهدی که با شما داشتم وفا میکنم، شما هم به عهد وفا بکنید. خب مراد از عهد چیه؟ بنی اسرائیل با خدا چه عهدی داشتند؟ چه پیمانی داشتند؟ بعضی گفتن مراد اون عهدی است که در تورات بود. عهدی که در تورات بود. در تورات این بود که هر وقتی که پیغمبر آخر الزمان آمد، این پیغمبر از نسل سیدنا اسماعیل مبعوث میشه.
ایمان بیاورند. خداوند عهد کرده بود در تورات ایمان بیاورند، خداوند گناهانشون را معاف و وارد بهشتشان میگرداند. این عهد خداست، گناهان را معاف و وارد بهشت میگرداند. ببینید عبارت عربیش را تفسیر کبیر گفته امام رازی: ان الله تعالی کان عهد الى بنی اسرائیل فی التورات. ان الله تعالی کان عهد الى بنی اسرائیل فی التورات. خداوند با بنی اسرائیل در تورات عهد کرده بود: انی باعث من بنی اسماعیل نبیا امیا. انی باعث من بنی اسماعیل نبیا امیا. من از میان بنی اسماعیل نبی امی را می فرستم. فمن تبعه و صدقه، هر کسی که او را پیروی کرد، و صدق بالنور الذی یأتی به، هر کسی او را پیروی کرد و نور او را تایید کرد، ای بالقرآن، نوری که میاره یعنی قرآن. غفرت ذنبه و ادخلته الجنه، من گناهش را می بخشم و او را وارد بهشت قرار میدم. این هست عهد در تورات کبیر، تفسیر کبیر گفته. یا این عهد مراد است یا عهدی که در این آیه شریفه آمده. الله می فرماید: ولقد اخذ الله میثاق بنی اسرائیل، ما از بنی اسرائیل پیمان گرفتیم. و بعثنا منهم 12 نقیبا، 12 سردار به عنوان نماینده تعیین کردیم. و قال الله انی معکم، خدا گفت که من با شما هستم. این عهد خدا، در آخر عهد خدا به صورت کامل میاد، ولی عهد شما چیه؟ لئن اقمتم الصلاة و آتیتم الزکاة و آمنتم برسلی، اگر نماز را برپا داشتید و آتیتم الزکاة، زکات را ادا کردید، و آمنتم برسلی، و به پیامبران من ایمان آوردید، و عزرتموهم، پیامبران را یاری رسانیدید، آنها را احترام کردید، و اقرضتم الله قرضا حسنا، خدا را قرض دادید یعنی در راه خدا انفاق کردید. لأکفرن عنکم، این 5 چیز عهد اونها بود، این 5 چیز را به جا آوردید. من خدا چه کار میکنم؟ لأکفرن عنکم سیئاتکم، من رب العالمین سیئات شما را، گناهان شما را میبخشم. ولأدخلنکم جنات تجری من تحتها الانهار، من شما را در اون جناتی که نهرها از زیر درختان و مساکنش جاری هست داخل میکنم. این عهد خدا. پس خداوند اینجا به بنی اسرائیل میگه دومین امر چیه؟ اوفو بعهدی اوف بعهدکم، ای بنی اسرائیل شما با عهدی که با من خدا بستید، شما به اون عهد وفا بکنید. من خدا به اون عهدی که با شما بستم به اون وفا میکنم، یعنی شما را میبخشم، شما را وارد بهشت میکنم. امر سوم: و ایای فرهبون، فقط از من بترسید، از کسی دیگه نترسید، از ملاهایتون نترسید، از عوام نترسید، از حاکمان نترسید، فقط از من خدا بترسید. امر چهارم: و آمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم، ایمان بیاورید به اون کتابی، به اون قرآنی که من نازل کردم. مصدقا لما معکم، این قرآن تصدیق کننده و تایید کننده اون کتابی هست که همراه شماست. اون کتابی که همراه شماست قرآن چی میکند؟ او را تصدیق میکند. آمنو بما انزلت مصدقا لما معکم. بله، مصدقا لما معکم معنیش چیه؟ این واژه، این کلمه در قرآن مجید زیاد استعمال میشه. معنیش اینه که مضامینی که در تورات هست، مطالبی که در تورات هست، قرآن مجید مطالبش موافق اون هست. قرآن راه دیگر و مسیر دیگری غیر از اون مسیر ندارد.
مسیر تورات مسیر توحید هست، مسیر قرآن هم مسیر توحید هست. مسیر تورات مسیر نبوت و عرض کنم ثبوت قیامت و اخبار در رابطه با صفات رسول الله هست. اینا هست مسیر تورات. مصدقا لما معکم ای موافقا لما معکم من التورات. قرآن موافق توراتی هست که با شماست. فی التوحید والنبوة والاخبار و نعت النبی. در چه چیزهای موافق است؟ در توحید، در نبوت، در اخبار، اخباری که از آخر زمان میاد و همچنین صفات رسول الله. الله می فرماید پس این کتاب موافق اون چیزی هست که در تورات هست. لذا آمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم، ایمان بیاورید به اون کتابی، به اون قرآنی که من خدا نازل کردم. مصدقا لما معكم، تصدیق کننده آن کتابی هست که با شماست. ولا تکونوا، تا اینجا 4 تا امر بودن، آمنو امر 4م. ولا تکونوا نهی اول. این فرمولی هست برای اصلاح بنی اسرائیل. 8 تا امر و 4 تا نهی. ولا تکونوا اول کافر به، ای بنی اسرائیل، ای ملاها و علماء یهود، نباشید شما اولین کافر به این کتاب. شما همه مردم به شما نگاه میکنند، شما چه عکس العملی نشان میدهید؟ شما که کفر کردید همه کفر میکنند. شما اولین مؤمن باشید، بقیه هم ایمان میآورند. فإن وظیفتکم ان تکونوا، آلوسی میگه فإن وظیفتکم ان تکونوا اول من آمن به. وظیفه شما چی هست؟ اولین مؤمن باشید، اولین مؤمن باشید. لما انکم تعرفون حقیقت الامور، چون که شما حقیقت امور را میدانید. شما میدانید محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرستاده خداست. پس شما اولین کافر نباشید، چون شما قدوه هستید، شما الگویید، شما پیشوایید، بقیه پشت سر شما. اگر شما ملاها گمراه شدید، خلق هم گمراه میشه، عموم هم گمراه میشه. اون وقت اول کافر شما هستید و کفر اونها هم بر شما نوشته میشه. دوم، نهی دوم، ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، شما نگیرید در مقابل آیات ما پول اندکی نگیرید. کتمان میکردند، پول میگرفتند، حق را میپوشیدند، پول میگرفتند. شما پول نگیرید. ببینید پول اندک نمیگرفتند، سرمایدار بودند ملاهای بنی اسرائیل، ولی قلیل گفته در مقابل نعمت خدا، در مقابل بهشت خدا، در مقابل نعمتهای آخرت هر چی باشد قلیل است. الله می فرماید ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، شما نگیرید در مقابل آیات من پول اندکی. و ایای فاتقون، فقط و فقط از من خدا بترسید، از کسی دیگه نترسید. نهی سوم، ولا تلبسوا الحق بالباطل و تکتموا الحق. نهی 4م، و تکتموا الحق. الله می فرماید حق را غاطی نکنید با باطل. و تکتموا الحق ای ولا تکتموا الحق، عطف بر تلبسو، و همچنین کتمان حق نکنید. و انتم تعلمون، شما میدانید، شما میدانید که محمد حق است، شما میدانید که قرآن کتاب خداست. عنایت داشته باشید که فرق تلبیس و کتمان چی هست. اصلش اینه که علماء یهود، آخوندهای یهود برای گمراه کردن مردم 2 حربه داشتند. اول تلبیس. ببینید همون طوری که قبلا حکایت کردم از کلام شاه ولی الله،
این حربه ها، این نیرنگ ها اختصاص به علماء یهود ندارد. در میان ما مسلمانان هم هستند کسانی که تلبیس میکنند، کتمان میکنند، واقعیت را بیان نمی کنند. اگر واقعیت را بیان بکنند اون اقتدارشان، پیشواییشان، مرجعیت خودشون را از دست میدهند. همونطور که ملاهای یهود به خاطر چی بود؟ حب جاه بود و حب مال بود. این دوتا مرض خطرناک، یکی حب جاه یعنی حب پست و ریاست و یکی حب مال. به خاطر این دو چیز تلبیس و کتمان میکردند. خیلی ها هستند در این امت که همیشه تبلیغ میکنند، خلط میکنند حق را با باطل. چنان ماهر هستند مردم را فریب میدهند، مردم فریب میخورند و گمراه میشند. لذا دو حربه داشتند علماء یهود و بنی اسرائیل برای گمراه کردن مردم. یکی این که تلبیس میکردند، یعنی مردمی که اطلاعات مختصری، کسانی که اطلاعات مختصری از تورات و بشارت تورات داشتند نسبت به نبی آخر الزمان، اونهایی که اطلاعاتی داشتند چیکار میکردند؟ حق را تلبیس میکردند. میگفتند که بله این پیغمبر شبیه اون هست ولی بعضی علامات نیست. یعنی بعضی علامات را که مردم میدانستند، اطلاعات داشتند، اعتراف میکردند، ولی میگفتند بعضی دیگر از علامات یافته نمیشه. لذا ما نمیتونیم که تایید بکنیم ایشون هست اون پیغمبر. و کسانی که هیچ نوع اطلاعاتی نداشتند نسبت به در رابطه با رسول الله صلی الله علیه وسلم و هیچ اطلاعاتی از تورات نداشتن، اونجا کتمان میکردن. میگفتن اصلا ذکری نیامده در تورات از ایشون. توجه شدید؟ پس با توجه به این که عموم مردم به دو گروه بودن، یک گروهی کم و بیش اطلاعات از تورات داشتن، برای اونها چی میکردند؟ تلبیس. لا تلبسوا الحق بالباطل برای اونهاست. و تکتم الحق نسبت به چی هست؟ کسانی هست که هیچ اطلاعاتی نداشتن. همونطور که امروز هم بسیاری از مردم هستن اطلاعاتی از قرآن دارند، از آیات دارند. الان ملا چیکار میکند؟ وقتی که بر منبر قرار میگیرد یا عرض کنم بر صفحه تلویزیون قرار میگیرد، توجیه میکند اون آیات را، دلائل را تلبیس میکند، خلط میکند، میگه نه منظور این نیست، منظور اونه. توجیهات غلط. این چی است؟ تلبیس حق بالباطل است. الله تعالی میفرماید این کار را نکنید، شما خودتون میدانید که شما دارید چه میکنید. الله میفرماید ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق، شما حق را با باطل خلط نکنید، و تکتم الحق، و همچنین حق را نپوشانید، مخفی نکنید، و انتم تعلمون، در حالی که شما میدانید که شما چه میکنید. و اقیموا الصلاة، این امر پنجم هست. این امر پنجم علاج حب جاه هست. از مقامت شما میترسی که پایین بیایی، نماز را برپا بدار، نماز را برپا بدار. در نماز عبدیت است، در نماز خشوع هست، تواضع و فروتنی هست. این دیگه جایگاهت را نماز به تو نشان میده که تو باید عبد خدا باشی. و آتوا الزکات، علاج حب مال، علاج حب مال. مال دوست داری، در راه خدا بده، زکات بده تا محبت این مال از تو بره بیرون. پس امر ششم چی هست؟ آتوا الزکات وارکعوا مع الراکعین. این علاج حسد است. اونها حب جاه داشتند، مبادا از مرجعیت بیفتیم. حب مال داشتند، مبادا این پولهایی که سرازیر است به طرف ما اینها چی بشه؟ قطع بشه. ما به عنوان پیشوای مردم هستیم، مردم به ما اعتماد دارند.
و دیگه حسد داشتن بر رسول الله صلی الله علیه وسلم. چرا از بنی اسرائیل نشد این پیغمبر؟ پس حب جاه، حب مال و حسد، برای این سه مرض الله تعالی این سه امر را پیشنهاد می کند. و اقیموا الصلاة، شما نماز را برپا بدارید. و آتوا الزکات، زکات را بدهید. ورکعوا مع الراکعین، در یک صف با رکوع کنندگان رکوع بکنید، یعنی صلوا مع الذین فی صلاتهم رکوع، شما نماز بخوانید با اون مسلمانانی که در نمازشان رکوع است، شما با اونها نماز بخوانید. خود به خود حسد از شما چی میشه؟ زائل میشه. بعضی میگن رکوع خصوصیت نماز مسلمانان است، در دین یهود در نمازشون رکوع نبود. به هر حال الله تعالی این اوامر را صادر میفرماید برای یهود، برای اصلاح یهود. و اکنون زجر بیان میفرماید که ای یهود، شما به مردم دستور میدهید، امر به معروف میکنید، به بر و کارهای خوب وادارشون میکنید، خودتون چرا عمل نمیکنید؟ به مردم میگفتند ای مردم شما به تورات عمل بکنید. چی میگفتند؟ به مردم میگفتند شما به تورات عمل بکنید. خب خودتون چرا به تورات عمل نمیکنید؟ عمل به تورات چیه؟ ایمان به رسول الله، چون در تورات مژده رسول الله وجود داشت. خودتان چرا عمل نمی کنید؟ بعضی اینطور هم گفتم، بعضی از مفسرین که بعضی از نزدیکان اینها به صورت خصوصی می آمدن می پرسیدن واقعا این پیغمبری هست ما ایمان بیاوریم؟ به صورت خصوصی می گفتن بله برو ایمان بیار. این هم در روایت هم آمده ایمان بیاور، ولی خودشون ایمان نمی آوردن. الله می فرماید مردم را دستور به بر می دهی و خودت عمل نمی کنی. اینجا امام رازی نوشته ان الیهود کانوا یأمرون غیرهم به اتباع التورات. یهود چیکار میکردند؟ دیگران را به اتباع تورات امر میکردند. ثم انهم خالفوه، خودشان مخالفت میکردند. لانهم وجدوا فیه، چونکه میافتند در تورات ما یدل علی صدق محمد صلی الله علیه وسلم. چطور مخالفت میکردند؟ چون در تورات میدیدند آیه را که بر صدق محمد دلالت میکند. ثم انهم ما آمنوا به، بعدا خودشان ایمان نمی آوردند. تفسیر کبیر. پس اینجاست که خداوند میفرماید چرا مردم را دستور به بر و کار خوب میدهی خودت عمل نمی کنی؟ الله میفرماید اتأمرون الناس بالبر، آیا مردم را امر میکنید به نیکی، به کار خوب، و تنسون انفسکم، خودتان را فراموش میکنید، و انتم تتلون الکتاب، مذمت عالم بی عمل، نکوهش عالم بی عمل. الله میفرماید شما تلاوت میکنید کتاب را، تورات را میخوانید، افلا تعقلون، آیا خرد ندارید؟ آیا عقل ندارید؟ بر فقط برای عموم هست، کار خوب فقط برای عوام هست، برای شما نیست. امر هشتم واستعینوا بالصبر والصلاة، رب العالمین می فرماید شما کمک بگیرید، استعانت کنید با صبر و نماز. یعنی اگر حب جاه داری، از دست میری، صبر کن، نماز بخوان تا اینکه کارها جا بیفته. واستعینوا بالصبر والصلاة، شما استعانت بخواهید، کمک بخواهید از رب العالمین به صبر و نماز. و انها لکبیرة الا علی الخاشعین، همانا این یعنی چه؟ تلک الخصلة، بعضی گفتن این خصلت، این استعانت به صبر و صلات، این خصلت. و انها لکبیرة
این خصلت یعنی نماز خواندن، صبر کردن، لکبیرة سنگین هست، الا علی الخاشعین، مگر بر خشوع کنندگان، کسانی که تکبر داشته نباشن، فروتنی داشته باشند. خاشعین کی هستند؟ نسخه خشوع. الذین چی هست؟ نسخه خشوع. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، کسانی هستند خاشعین که یقین دارند رب را ملاقات می کنند. یظنون ای یستیقنون، ابن جریر یظنون یستیقنون، یقین دارند. ابن جریر گفته والظن هنا فی قول الجمهور بمعنى اليقین. قرطبی میگه والظن هنا فی قول الجمهور بمعنى یقین. قرطبی. لذا کسانی که هستند خاشعین یا نسخه خشوع این است که الذین یظنون، کسانی که یقین میکنند انهم ملاقو ربهم، آنها ربشان را ملاقات میکنند، و انهم الیه راجعون، آنها به سوی رب رجوع میکنند، بازگشت میکنند. اینها هستند خاشعین. پس بیایید ای ام الله یهود، بیایید به سوی خشوع، بیایید فکر بکنید، بیندیشید، استحضار بکنید این حالت را که شما فردا با رب ملاقات میکنید. بازگشت شما به رب، به طرف رب است. وقتی انسان فکر میکنه پس تمام جاه و مال و هر چی هست از دل انسان میره. نه اونجا جاه و ریاست و مرجعیت به درد من میخورد و نه اونجا پولها به درد من میخورد. چی به دردم میخورد؟ صداقت، امانت، ایمان، تصدیق، اینها هستند که اونجا مفید هستند. بله. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم. عرض کردم تا رکوع 15 خداوند ذکر نعمتها می فرماید بر بنی اسرائیل، نعمتهای روحانی و جسمانی، همه نوع نعمتها. ای بنی اسرائیل یاد کنید نعمت من را، التي انعمت علیکم، همان نعمتهایی که بر شما من انعام کردم، به شما دین دادم، به شما کتاب دادم، همه انبیا را از میان شما مبعوث کردم، به شما سروری دادم. به بنی اسرائیل خداوند هم پادشاهی داد و هم چی داد؟ نبوت داد. همه نعمتهای دینی و دنیوی را اونقدر که به بنی اسرائیل داده شد به هیچ قومی داده نشد. و مزید بر آن و انی فضلتکم علی العالمین، این که من فضیلت دادم شما را بر جهانیان. قبلا عرض کردیم علی عالمی زمانهم، بنی اسرائیل برتر بودند اما بر عالمین زمان خودشان، نه بر همه عالمیان. اما واتقوا یوما لا تجزی، ترهیب است. چیه؟ ترهیب. خداوند می ترسانه از اون روز بترسید. از کدوم روز؟ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. ببینید در اینجا در دنیا انسان به چند طریقه میتواند که خودش را از مهلکه ها نجات بده، از مشکلات نجات بده. یا اینکه پارتی داشته باشد، یا اینکه کسی همه از اون پارتیش بترسن، این فرزند فلانیه، این از خویشاوندان فلانیه، برادر خانم فلانیه، لذا باشکار داشته نباشن. دو، اول پارتی. دوم سفارش، کسی را داشته باشه که برایش چی بکند؟ سفارش بکند، بگه که این کار داشته نباشه، این آزاد کنید، برای این سخت نگیرید. بله. سه، یا انسان پارتی کسی نداره ولی پول رشوه میده. افرادی هستند که حکم اعدامشون صادر میشه ولی پول میدن از زندان آزاد میشند، بس رشوه میده و چیکار میکنه؟ جانش را نجات میده. چار، پشت سر خودش
لشکری داره، گروهی داره و افرادی داره، حزبی داره، فشار می آورند بر حکومت، راهپیمایی میکنند، شلوغ میکنند، بانک ها را به آتش میکشند تا اینکه مجبور میشه چی؟ آزادش بکند. این صورت های متداول در دنیا است برای آزادی یک کسی که در مهلکه افتاده. الله عزوجل میفرماد همه این صورت ها اونجا نیست. علما، آخوندها، ملاها، این صورت ها اونجا وجود ندارد. نه پارتی هست، نه شفیع هست، نه رشوه هست، نه حزب و گروه هست، هیچ چیزی نیست. الله می فرماید واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، بترسید از آن روزی که لا تجزی، کفایت نمی کند هیچ نفسی از نفسی چیزی را. لا تجزی یعنی لا یغنی احد عن احد، هیچ نفسی از نفسی چیزی را کفایت نمی کند. نفی طریق دوم نجات، این نفی طریق اول نجات بود یعنی پارتی، نفی طریق دوم نجات. ولا یقبل منها شفاعه، و همچنین پذیرفته نمیشه از آن نفس شفاعت. شفاعت پایین نیست، قهری، شفاعت قهری و محبت اونجا وجود ندارد. نفی سوم نجات، طریق نجات. ولا یؤخذ منها عدل، گرفته نمیشه از اون نفس عدلی. عدل یعنی چی؟ رشوه، فدیه هم ازش قبول نمیشه. اگر به اندازه، خدای عزوجل در سوره نساء چی میفرماید؟ اگر به اندازه پری زمین طلا بیاورد هم از او قبول نمیشه. لا يقبل منهم من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به. لذا الله می فرماید این صورت ها اینجا وجود ندارد. ولا هم ینصرون، و اونها اونجا یاری نمیشوند، نصرت نمیشوند. حزبی، گروهی، پارتی، چنین چیزی وجود ندارد. پس جای نجات اینجا در دنیا است. در دنیا راهی را انتخاب بکنید، مسیری را برگزینید که مولا راضی باشه، رب راضی باشه، تا اونجا گرفتار نشوید. لذا الله می فرماید خب این چی بود؟ تذکر علماء بنی اسرائیل بر اینکه کتمان نکنن، نعمتهای خدا را یاد کنن. اکنون خداوند نعمتهایی را ذکر می کند که بر پدرانشان. ببین پدر انسان هر نعمتی بر او بوده، اون نعمت بر انسان هم هست، مربوط به انسان. اگر کسی پدرش بدنام باشه اینجا سرش سربلند هست یا نیست؟ اگر بدنام باشه اینجا سرفکنده هست، خوشنام باشه چیه؟ سربلند هست. لذا پدر خیلی تأثیر داره، جد و آبا خیلی تأثیر دارن در انسان. لذا نعمتی که بر پدر شما شده پر شما هست در واقع. الله می فرماید و اذ نجیناکم من آل فرعون، انعام اول. یاد کنید اون زمانی را که ما نجات دادیم شما را از آل فرعون. یسومونکم سوء العذاب، شما را می چشانیدم بدترین عذاب را، بدترین عذاب را شما را می چشانیدن. اون عذاب بد، عذاب خطرناک چی بود؟ یذبحون ابناءکم، تشریح سوء العذاب. بچه های شما را میگویند در دست سربازان فرعون، در دست همه اونها کارد بود، چاقو بود و در خانه های بنی اسرائیل خانه به خانه میگشتند. چند بار قتل اولاد صورت گرفت؟ 2 بار. یکی در زمان پیدایش موسی علیه السلام و دوم در زمان بعثت و نبوت موسی علیه السلام. الله می فرماید یذبحون ابناءکم، فرزندان شما را، پسران شما را ذبح می کردند. و یستحیون نساءکم، و باقی می گذاشتند
زنده میگذاشتن دختران شما را. این عذاب بدتر از اون. انسانی که غیرت داشته باشد تمنایش اینه که اگر تعرضی به من و به ناموس من میشه، اول ناموس از بین بره، کشته بشه، بعدا من کشته بشم. هر انسان با غیرت همین تمنا را داره، نه؟ لذا الله می فرماید و یستحیون نساءکم، زنهای شما را زنده میگذاشتن، به کنیزی میگرفتند. و فی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، در این چیز بلایی بود از جانب رب، بلائی عظیم، بلاء عظیم. عظیم صفت بلا هست. اما بلا معنیش چیه؟ بلا دو معنی داره. یکی بلا به معنی امتحان، آزمایش، و دوم بلا به معنی نعمت. شما قبلا خواندید بلا به معنی چی است؟ نعمت هم می آید. خب ببینید الان اینجا هر دو معنی درست میشه. بستگی داره که فی ذالکم مشار الیه ذالکم را چی قرار بدیم. اگر مشار الیه ذالکم قتل باشد و فی ذالکم یعنی در این کشتن فرعون بچه های شما را از جانب رب بلاء، پس میشه امتحانی بسیار بزرگ بود، فتنه بسیار بزرگ بود. اما اگر مشار الیه ذالکم را نجات قرار بدیم، چون اینجا خداوند فرمود نجیناکم من آل فرعون، نجات قرار بدیم، پس و فی ذالکم در این نجاتی که خداوند شما را نجات داد از دست فرعون بلاء، نعمت بسیار بزرگی بود. متوجه شدید؟ چنانچه کبیر و روح المانی همین را میگن البلاء ها هنا هو المحنه. بلا به معنی چی هست؟ محنت و زحمت و رنج هست. ان اشیر بلفظ ذالکم الى صنع فرعون، اگر باز کلمه ذالکم اشاره به چی باشد؟ عملکرد فرعون. عملکرد فرعون برای شما چی بود؟ واقعا زحمتی بود، واقعا ابتلایی بود، فتنه‌ای بود. اما و نعمه، معنی دوم نعمت، معنی دوم بلا نعمت است. ان اشیر به الى الانجاء، اگر اشاره به چی باشد؟ انجاء باشد. خب بعدا این دوتا بزرگوار میفرماید اینجا اگر ما به معنای نعمت بگیریم بهتر است. اینجا به معنای نعمت بگیریم چی است؟ بهتر است. و حمله علی النعمت اولا، این را بر نعمت حمل کردن بهتر است. چرا؟ چون که اینجا خداوند چه بحثی را شروع کرده؟ بحث نعمت ها را، احسانات را. خب از احسانات خدای تعالی بر بنی اسرائیل نجاتشون از فرعون بود یا اینکه هلاکت فرعون اونها را؟ نجات هست، نه؟ لذا می فرماید لانها هی التي صدرت من الرب تعالی، چون نعمت همون است که از جانب رب صادر شد. ولأن موضع الحجة على اليهود انعام الله على اسلافهم، این موضع چه موضعی هست؟ اینجا چه جایی هست؟ اینجا خدا از چی بحث می کند؟ لأن الموضع موضع الحجة على اليهود، بر یهود چی هست؟ انعام الله على اسلافهم. اینجا نعمتهای خدا بر اسلافشون داره ذکر میشه. کبیر روح المانی. پس بهتر است که این را به معنی چی بکنیم؟ بحث نعمت به معنی نعمت بکنیم. الله می فرماید و فی ذالکم، در این نجات دادن شما بلاء، نعمتی بود، انعامی بود، لطفی بود، من ربکم عظیم، از جانب رب لطف بزرگی بود. و دیگه نعمتهای خدا چی هست؟ و اذ فرقنا بكم البحر، زمانی که ما شکافتیم برای شما دریا را. بحر بنیست قلزم، دریای چی را؟ دریای قلزم را شکافتیم که شما از وسط دریا رد بشید. فانجیناکم، ما نجات دادیم شما را. و اغرقنا آل فرعون، ما آل فرعون را غرق کردیم. و انتم تنظرون، یک نعمت نجات دادن شما، نجات دادن کی را؟ شما را. دوم غرق کردن دشمن شما، خیالتون راحت بشه. سوم و انتم تنظرون، دشمنی که دل شما پر از عقده بود نسبت به اونها، جلوی چشم شما
ببینید یکی این که دشمن انسان هلاک میشه میشنود، این هم برای انسان خوشایند است، اما جلوی چشمش، به همین خاطر قاتلین را چکار میکنند؟ جلوی چشم اولیاء مقتول اعدام میکنند، نه به خاطر اینکه اینجا خنک بشه، راحت بشه. لذا الله میفرماید یک نعمت این بود که فانجیناکم، نعمتی دیگه این بود که و اغرقنا آل فرعون، بنویسیم مع فرعون، آل فرعون را همراه فرعون ما غرق کردیم. و دیگه این که و انتم تنظرون، شما تماشا می کردید، شما نظارگر بودید. و نعمت دیگر و اذ وعدنا موسی 40 لیله، زمانی که ما وعده کردیم با موسی علیه السلام 40 شب. این نعمت سوم، 40 شب ما چی کردیم؟ وعده کردیم که در این 40 شب بهش چی بدیم؟ کتاب تورات، اون کتابی که دنیا و آخرت شما را روشن می کند اگر به اون عمل بکنید. اما ثم، این ثم را میگن استبعادیه. ثم چیه آقای بیدل؟ استبعادیه، یعنی بعید از عقل است که شما خدا خواسته به شما نعمت بده، شما اینجا کفران نعمت میکنید، شما شروع کردید به غیر الله پرستی، به گوساله پرستی. لذا الله میفرماید ثم اتخذتم العجل، سپس شما عجل را گرفتید. ثم اتخذتم العجل، شما عجل را، گوساله را پرستش کردید، عبادت کردید. بله، اتخذتم العجل الها، مفعول اول اتخذتم چی است؟ العجل هست، مفعول دومش الها هست. شما گوساله را گرفتی به عنوان چی؟ به عنوان معبود. من بعده، بعد از موسی، و انتم ظالمون، شما ظالم بودید. شما چی بودید؟ ظالم بودید. بنویسید به دلیل شرک، پایین الها، العجل الها بنویسید. اما شما با اغواء سامری، با گمراه کردن سامری شما را گمراه کرد، شما گوساله را پس همونطور که سامری فریب داد، شما را نقشه کشید، حیله به کار برد، لذا موفق شد. خیلی از سامری های امروز هم هستند که انسان ها را گمراه می کنند به وسیله فنفوت هایی که بلد هستند، مکر و نیرنگ هایی که بلد هستند، مهارت خاصی که در گمراه کردن و فریب دادن انسان ها دارند. انسان ها را گمراه می کنند به شرک و کفر و غیر الله پرستی. انسان ها را چی می کنند؟ وادار می کنند. توجه هستید؟ لذا الله می فرماید ثم اتخذتم العجل من بعده، سپس شما گوساله را گرفتید اله به اغواء سامری. و انتم ظالمون، شما به دلیل شرک ظالم بودید، ظلم کردید. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، سپس ما عفو کردیم شما را، درگذر کردیم از شما بعد از آن. لعلكم تشکرون، حکمت عفو، شاید شما شاکر باشید، شاید شما بندگان شاکری باشید. خداوند شما را چی کرد؟ معاف کرد. و اذا آتینا موسی الكتاب والفرقان، رب العالمین می فرماید این انعام چهارم است. وقتی که ما دادیم به موسی علیه السلام کتاب را، یعنی تورات، پایینش بنویسید تورات. والفرقان، والفرقان این تفسیر تورات است، تفسیر کتاب است. اون کتابی که فارق بین الحق والباطل بود، این کتابی که حق را از باطل تشخیص میداد. لعلکم تهتدون، شاید شما هدایت بشید. حکمت ایتا چرا دادیم؟ که شاید شما بر مسیر هدایت بیایید. این نعمتهای خدا را یاد نمی کنی بنی اسرائیل؟ و اذ قال موسی لقومه یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، الله می فرماید وقتی که شما
گوساله پرستی کردید، اینقدر شما بدبخت بودید که احساس مرض هم نکردید. احساس نکردید شما به مرض شرک مبتلا شدید. الان توبه بکنید، گریه و زاری بکنید. موسی علیه السلام آمد این احساس را در شما ایجاد کرد. موسی چه دستور داد؟ و اذ قال موسی، زمانی که گفت موسی لقومه، برای قومش، یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، ای قوم شما ظلم کردید بر جانهایتان، باتخاذکم العجل، بیان مرض، به سبب گرفتن شما گوساله را به عنوان اله. لذا رای حل چیه؟ این مرض بود، تجویز دوا. فتوبو بنویسید، تجویز دوا. فتوبو الى بارئکم، توبو بنویسید از دل و زبان. شما با دل و زبان توبه بکنید به سوی خالق خودتان، به سوی اون ربی که بارئ و خالق شماست توبه بکنید. خب صورت توبه چی هست؟ فاقتلوا انفسکم، هم دیگر را بکشید، خودتان را بکشید. ببین فاقتلوا انفسکم، چطور انسان میتونه خودش بکشه؟ نه، بلکه کسانی که گوساله را عبادت نکردند، عابدین عجل را بکشند. ای یقتل الذین لم یعبدوا العجل الذین عبدوا، بکشند کسانی که عبادت نکردند. کیها را بکشند؟ الذین عبدوا، اونهایی که عبادت کردند را بکشند. ذالکم خیر لکم عند بارئکم، این بهتر است نزد شما، نزد خالقتان. خالق در دنیا این را از شما میپذیرد. فقط هر کسی که گوساله پرستی کرده باید کشته بشه. قربان رب بریم، در این دین چقدر آسان گرفته. یک توبه کافی هست، یک رجوع الی الله از ته قلب. مشرک در طول زمان شرک کرده، الان برگردد خدایا دیگه نمی کنم، همین کافیه برایش. الله می فرماید ذالکم خیر لکم عند بارئکم، این بهتر است نزد خالقتان. فتاب علیکم، رجوع کرد بر شما، نتیجه توبه. نعمت پنجم هم هست، نتیجه توبه. خداوند با این توبه بر شما رجوع کرد. انه علت است، انه هو التواب الرحیم، به درستی که آن رب تواب هست، توبه پذیر هست، الرحیم مهربان هست، توبه ها را میپذیرد و بعد از توبه ها لطف میکند، مهربانی دارد بر شما. صدق الله مولانا العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين، أسمى المعاني في السطور، نسمو بها دنيا ودين، نلقى الشفاعة في النشور، بدلائل النور المبين، في حفظه تحلو الأمور، ما خاب من يرجو المعين، نلقى الشفاعة في النشور، بدلائل النور المبين، بدلائل النور المبين. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين، جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين.